میلان آماده ای بریم؟ خب پشت ماشین گچ برده بودیم، خیلی کثیف بود. الان وحید جان زحمت داره میکشه میشوره تا بار و بندیلو بچینیم. من سفر قندهار برم. من با اونه چیه صندلی ها رو بریز رو ساکا تو بری بالا من یه روز فقط طول کشید که بریم بیرون از باغ. ببین جات همین جاستا، اذیت نمیشی؟ میلان بیا برو بالا، بیا اینجا بیا اینجا بیا برو بالا برو. کنسله پس. ها چی شد؟ برو بالا آخش بشین همینجا اوکیه؟ پایین ببینم. بودو برو بگرد باز خودت. بودو ببینم. آشغالا رو نگاه. خیلی زیاد. آقای وحید مسئول تدارکات. چه میگی خود عروس ساعد اینجوری منم نصرت زیاد میشه 1 کیلو تپ. ما بساط روشنایی داریم البته، ولی گفتیم آتیش با صفاتره. با آقا حافظم آشنا شدیم، برامون کلی چوب آورد، کلی زحمت کشید، نشستیم دور این آتیش زیبا. آقا وحید، آقا حافظ، این چادرهای ما. میران جان، اینم جای میلانه. غذاش هم 1 ساعت داره میجوه، هنوز موفق نشده تموم کنه.
اینم میز رمانتیک ما شد. آقا وید این چاقو رمانتیک نیست، اینا چاقی. گفتیم زیاد رمانتیک نباشه اینجا چاقی‌ها. چاقی خراب نشه. مال رمو رو گذاشتی رو میز، بعد با اینا اصلا تضاد داره. سلام سلام، صبح بخیر. وایسا پسر. آها وایسا بچه. آقا بیا برو جذب طبیعت شو. برو بپر تو چادر وحید. برو. میلانه آره. بیا عشق من. سلام. سلام خیلی نوکرم. صبحت بخیر. ببین من این چوبا رو گذاشته بودم دورمون که مثلا آره اگه یکی رد شد با صورت بخوره زمین. میلان آماده دنده دادنه. الان بهش بگم که برو و یه اشاره میره. زهر مار. میلان چی میگه این؟ کش برو. ببین میره ها، این کلمه بگم برو میره خوشو به فنا میده. یه نگاه میکنه گاوه رو بگیره یا مرده رو. مرده پایین گاوه میجاست. این گاوه هم آخه تنش میخواره. حمله نکنی او. میلان برو یه قازش بگیر. نه میلان برو قرم ساق. وایستادی اینجا. آره این خیلی بد داره نام میکنه. نیاد ما رو زیر کنه. خدا رو شکر این دره بین ما هست. آره خوبه این دره واقعا هست بین ما. و اینی که قیافه بیشرفی که من دارم. قرم ساقی وایستاده. بشین میلان. باشو. این نونا رو هم برامون آورد حافظ جان. میلان برو و برو. این شیر تازه هم آوردش. خوبی حافظ؟ سلامتی شما خوبی؟ قربونه رفتی بالا اومدی ها؟ آره اصلا تکرار بود. بیا اینجا بریم. برو. بیا بالا. برو بالا. چقدر خوشگله اینجا. بودو آب نبردت میره. بله میرو. آبو بگی. آب بره.
بوغه رو بگیر. نه کجا میلان میلان برو عقب میلان برو عقب برو کش برید ببینم کش خاموش میلان برو عقب برو گند کشیدی ماشینو میلان دل کن ما برگشتیم سفرمون به سلامت بود میلان جانم اونجاست جان بریم غذا درست کنیم غذا میلان رو درست کنیم میلان پاشو غذا بخور پاشو بیا